بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای عزیز، ما در چینل یوتیوبی هزار باغ میدیا تصمیم داریم از این به بعد یک بخش آموزشی اینترنت و نرم افزارهای مختلف موبایل را برای شما آموزش میدیم. انشالله که مورد پسند شما قرار بگیره و شما هم ما را با سابسکرایب و لایک و کامنت هایتان حمایت بکنین. در اولین برنامه خود تصمیم دارم به شما ایره یاد بدم که چگونه ما شما در موبایل میتوانیم یک جیمیل بسازیم، یعنی یک اکانت، یک ایمیل بسازیم تا بتانیم از این طریق ما در فروشگاه و دیگر وبسایت هایی که ما شما ضرورت داریم با اونا کار بکنیم، باید از طریق همین جیمیل ما شما با او دسترسی پیدا کنیم. دیگه ما شما زیادتر در افغانستان از جیمیل استفاده میکنیم. میم اینجا اکانت جیمیل خود پیدا میکنیم، اینجا جیمیل نوشته است. قسمی که میبینید اینجا جیمیل نوشته است، اینا بالاش کلیک میکنیم. اینجا اگر ما شما اکانت در موبایل خود اضافه کرده باشیم، اکانت ها معلوم میشه، در اینجا اکانت شما باز میشه. اگر اکانت ندارین، ما شما برای فعلا یک اکانت جدید میسازیم. اینجا میم برای اکانت کلیک میکنیم، اکانت باز شده در اینجا نمایش داده میشه. از این قسمت ما شما یک اکانت اضافه میکنیم، یعنی بالای اد انادر اکانت، بالای از کلیک میکنیم. اینجا میگه یک ایمیل ستاپ بکنین، میگه بالای گوگل کلیک میکنم. یعنی به این شکل اگر موبایلتون پسورد داشته باشه، پسوردش باز بکنین. اینجا باز میشه، منتظر میباشیم. اینجا اگر ایمیل از قبل داشته باشین، ما شما اینجا ایمیل عرفونه، ایمیل خود در وارد میکنیم، بعد از نکست میگیم، با ما شما میاد. برای فعل ما شما ایمیل جدید میسازیم، یعنی اکانت جدید ما شما میسازیم. اینجا بالا کریت اکانت کلیک میکنم. اینجا دو گزینه داره، یکی فار مای پرسونال یوز، برای استفاده شخصی از، یکی فار ورک اور مای بیزنس، برای تجارت. من اکانت شخصی را انتخاب میکنم، گزینه اوله، یعنی به شکل بالاش کلیک میکنم. اینجا باید ما شما نام خود وارد بکنیم و تخلص خود. اینجا نام خود وارد میکنیم، مثلا نام نوید اگر باشه، یعنی نوید، تخلصش هم نوید احمدی، یعنی به شکل تخلصش هم وارد میکنیم. دیگه نکست میگیم. نکست که گفتیم در قسمت ما شما اونم تاریخ تولد خود مشخص میکنیم. اینجا میگیم تاریخ تولد مثلا اپریل باشه، روزش هم مشخص میکنیم، روز دوم باشه و سالش هم 1995. اینجا یک چیز بسیار متوجه باشین که تاریخ تولد باید از 18 سال بزرگتر باشه. از 18 سال ما شما اگر خود باشیم اینجا قبول نمیکنه. گزینه بعدیش هم جندر است، اونم جنسیت هم مشخص میکنیم، یعنی به شکل فیمیل برای اوناست و میلش هم برای مرد، یعنی ما شما میل انتخاب میکنیم، نکست میگیم. در این قسمت ما شما مشخص میکنیم اینمی ایمیل ما چی باشه. درست است؟ یعنی ما کلیک میکنیم، نوشته میکنیم که نوید احمدی مثلا 001، یعنی به شکل یک ایمیل منحصر نوشته کردیم. باید کسی این ایمیل اختصاص نداده باشه بخواد، یعنی بالای نکست کلیک میکنیم. این ایمیل گفته کسی دیگه از این ایمیل استفاده میکنه، یعنی این ایمیلی که ما نوشته کردیم به نام کسی دیگه وجود داره. مثلا 01 اگر بگیریم، نکست میگیم، این هم وجود داره. اینجا یک دو چیز پیشنهاد کرده، نوید احمدی 128 یا نوید 876. شما میتونید این رو انتخاب بکنید، این خودش پیشنهاد داده به ما شما. یعنی ما بالای از کلیک میکنم، نوید احمدی 128، این همی ایمیل ما باشه، به نام نوید احمدی 128 ایمیل ما شما باشه. و دیگه بالاش نکست میگیم. یعنی در این قسمت ما شما یک پسورد انتخاب میکنیم. پسورد در قسمت ایمیل باید چی باشه؟ یکم قوی تر باشه. اینجا در ما شما نوشته کرده که پسورد strong password with a mix of letters، حروف باشه، نمبر باشه و سیمبل باشه، از همین سه چیز ترکیب شده باشه. یعنی ما پسورد نوشته میکنم. اینجا مثلا ایره خاموش کردم، میمانم ایره خاموش باشه بهتر است. اینجا نوشته میکنم، اینه به شکل من پسورد خود نوشته کردم، باید پسورد قوی باشه. اینجا نکست میگم.
یعنی در این قسمت میگه پاسپورت رو ذخیره میکنیم، من میگم آقا ذخیره میکنم و دیگه اینا با ما شما اینشان لیتر میگم مثلا برای ما شما بگویه review your account information. اینه نوید احمدی 128 at gmail.com اکانتی که ما شما ساختیم. next میگیم. next که گفتیم در اخیر اینجا گزینه آی اگری من موافقم. اینی همو چیزایی است که قرارداد است که بین اونم ایمیل که ما شما ساختیم، اینه قراردادش است، دیگه باید بخونیم. بعد از اون گزینه اگری موافق هستم، یعنی من بالاش کلیک میکنم. یعنی دیگه اما ایمیل قبلی من باز شد، من اینجا کلیک میکنم. در قسمت اخیر باید نوید احمدی 128 اضافه شده باشه. اینه به شکل نوید احمدی 128 at gmail.com در اینجا چی شد؟ اضافه شد. من بالاش کلیک میکنم. یعنی برای فعلا ما شما در ایمیلی که نو ساختیم در اینجا وارد شدیم. و این بود طریقه ساختی جیمیل از طریق موبایل است. دیگه اگر از ویدیو خوشتون آمده باشه حتما چینل سابسکرایب بکنین و کدام پیشنهاد و انتقاد اگر داشته باشین شما میتونین در قسمت کامنت بنویسین. دیگر هر موردی را که شما علاقمند هستین میتونین در کامنت بنویسین، ما در مورد از اون میتونیم باز بعداًها ویدیو بسازیم. تشکر، سلامت باشین.